الله خوشحال میشه وقتی یکی از بنده هاش توبه کنه. رسول الله علیه السلام میفرمایند بیشترین خوشحالی الله زمانیه که یکی از بنده هاش توبه کنه. الله دوست داره ببخشه. وقتی یه بنده میگه یا الله، الله در جوابش میفرمایند لبیک عبدی، بله بنده من، بگو چی میخوای. وقتی که شب شد این همه مسافت دور میون خودت و آسمون رو با یه سجده از بین ببر. واسجد واقترب، و سجده کن و نزدیک شو. مثل یه بچه گریه کن، بگو خدایا گناهان منو ببخش، غم و ناراحتی منو برطرف کن. الله دوست داره ببخشه. الله خوشحال میشه از توبت. سلام علیکم. یا رب خدای من، ای مهربان من، نام تو